به نام خداوند بخشنده و مهربان و بعد السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندگان عزیز و ارجمند، دنیا جای عمل است، جای کشت است. آخرت جای حاصل نمودن کشت و دست آوردن نتیجه زحمت، ثمره زحمت. بنابراین شخص عاقل شخصی است، کسی است که دنیا را غنیمت داند، این مزرعه را یا این کشتگاه را درست استفاده کند و دانه اینجا کارد تا تیر ماه چون آخرت فرا می رسد حاصل کشتش را غن دارد و دست آرد. و شخص سعادتمند کسی است دوستان عزیز که خداوند برایش قلبی بیدار داده باشد و دنیا را که گفتیم زراعتگاه است استفاده برد و دانه از صالحات، از عملهای نیک بکارد. اینچنین بعد از آنی که از این دنیا می رود رحلت می کند، عملهای از خود باقی مانده باشد که حتی بعد از مرگش نیز اجر و ثواب آن برایش برسد. به عباره دیگر بعضی نفران سعادتمند نه تنها یک مراتب عمر می بینند بلکه عمرهای بیشمار می بینند. خودشان رفتن از این دنیا ولی عملهای صالحشان باقی است و اجر و ثواب آن برایشان همواره به شکل دائم نوشته می شود. چقدر فضل خداوند بزرگ است که این فرصت را برای بندهش داده بوده که نه تنها در فاصله عمرت، در زمانی که در دنیا قرار داری، در قید حیات هستی می توانی عمل صالح انجام دهی، نه، بلکه عملهای هست که اگر انسان آن را انجام دهد حتی بعد از رفتنش از این دنیا، بعد این فاصله عمری کوتاه دیدن و رفتنش، عملهای صالحاتش اجر و ثوابش برایش همواره میرسد، قرنها. این فضل خیلی بزرگ الهی است. ببینیم که این عملها کدام است. حدیث را امام مسلم از احادیث حضرت ابو هریره روایت کردند. حدیث در صحیح مسلم است. اینچنین با الفاظ دیگری در سنن ابن ماجه و دیگر سرچشمه‌های حدیثی نیز وارد شده و این لفظ امام مسلم است که میگوید پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند اذا مات الانسان انقطع عمله الا من ثلاث. وقتا فرزند آدم از دنیا رحلت کند، یعنی بمیرد، عملش قطع میگردد. منظور ثواب عملش، نامه اعمالش پوشیده می شود. الا من ثلاث، مگر سه نوع عمل که باقی میماند. یعنی فرشته‌ای که وظیفه‌دار برای نوشتن عملهای انسان است کارش تمام می شود، اما با او گفته می شود که سه نوع عملی هست، اگر همین نفر داشته باشد کتاب را کشاده آن را قید میکنی. الا من ثلاث، صدقه جاریه او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له. یکم نوعش صدقه جاریه، صدقه‌ای که نفعش بر دوام باقی باشد و مردم از چیز آن شخصی که از دنیا رحلت کرد و رفت بهره برند. در مفهوم صدقه جاریه یک چند چیز داخل می شود. نفری که راه ساخته می ماند، نفری که مسجد می سازد، مردم آنجا عبادت می کنند، نفری مدرسه می سازد، نفری از خود کتاب های چاپ کرده برای مردم، برای طالب علمان می دهد، قرآن ها، مصحف خریده برای مردم تقسیم می کند، جای آب می بیارد، جایی که دهه‌ای که آب ندارند مثلا، بیمارخانه می سازد، خوابگاه می سازد. صدقه جاریه به هر نوعش، ماشین در راه خدا وقف می گذارد، در بیمارخانه، در مدرسه. این همه انواع عملها در زیر مفهوم صدقه جاریه می درند. اگر چنین عمل انسان داشته باشد بعد مرگش رسیدن ثواب از او قطع نمی گردد. هر بار که مردم در آن مسجد نماز می خوانند ثواب برایش نوشته می شود. هر بار که از آن ماشین استفاده میبرند بیماری را به جای میرسانند، هر بار که آن مصحفی را شخص تلاوت قرآن میکند، هر بار که از آن آبی که آورده مردم استفاده میبرند، چه مردم و چه جانوران، ثوابش و صاحب آن عمل میرسد. صدقه جاریه او علم ينتفع به، یا از خود علم گذارد که مردم بهره گیرند. عالمانی که برای ما و شما علم گذاشتند، کتاب تألیف کردند، امروز در زیر خاک در قبر نهفتن، اما ثواب اعمال آنها قطع نگشته است. ببینیم در هر مجلس ما نام امام مسلم یا امام بخاری را به زبان میاریم. هر بار که این احادیثی که ایشان جمع کردن، زحمت کشیدن، اگر که ما میخوانیم و کسی میرسونیم،
ثوابش به امام بخاری امام مسلم میرسد. نفری که طالب علمی را به کفالت میگیرد میخواناند، مثلا نفری کتاب‌های علمی را چاپ کرده به طالب علمان دسترس میکند. همه این عملها در زیر مفهوم علمی که از خود باقی گذارد وارد است. این چنین استادی که شاگردان تربیت میکند از خود علم میگذارد و آن شاگردان دیگری تربیت میکنند. این علم سلسله، این میراث باقی میماند تا روزی که آن شاگردان هستند، علم میخوانند و خدا را درست‌تر عبادت میکنند، مردم را از حلال و حرام آگاه میکنند، به آن استاد ثواب همه عملهای آنها میرسد. تصور کنیم که تا روز قیامت اون ثواب چه حجم میشود. هر قدر که آن علم وسیع‌تر شود، در دایره وسیع‌تری مردم رسد، ثوابش بر آن استاد اول بیشتر میرسد و زیادتر میشود. بنابراین در راه علم شریعت اندکترین خدمت را نباید کم گرفت. نفری از خود یک برنامه ثبت کرده میگذارد، مثلا این علم ينتفع به است. چقدر استادان، چقدر دعوتگران از دنیا گذشتند ولی ثبت های آنها در شبکه موجود است. مردم بهره میگیرد، از خود علم گذاشته رفتند. علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له، یا فرزند نکوکاری که برایش دعا کند، فرزند صالح تربیت کند. در این حدیث تشویق بر ازدواج است که انسان ازدواج کند تا فرزند یابد، چون که فرزند عمری تکراری انسان بوده. هر بار که دعا میکند اللهم اغفر لی ولوالدی میگوید، از برکت دعای فرزند یعنی بهره ور میگردد. این چون در حدیث اشاره بر تربیت صالح نمودن فرزند هاست، یعنی فرزند آوردن بله تشویق کرده حدیث که صدقه جاریه است و چیزی است که بعد انسان ثوابش برایش میرسد. فرزند یافتن و فرزند را به صلاح و تقوا تربیت نمودن، این باعث میگردد که انسان برایش همیشه از دعا و از نکویی های فرزندان در نامه اعمالش نوشته شود. در حدیث دیگر که آن را امام احمد روایت کردند، پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند: ان الله عز وجل يرفع الدرجه للعبد الصالح في الجنه. خداوند در جنت بعض بندگان را از بندگان صالحش درجه های بلند عطا میکند. فیقول یا ربی ان لی هذا. اون بنده تعجب میکند، من که در دنیا چنین عملهای بزرگی نداشتم که این چنین مقامهای خیلی والا و بالا را نصیب شوم. این بنده تعجب کرده میپرسد: یا ربی ان لی هذا، این مقام بلند به سبب کدام عملم یعنی به من داده شد؟ من به سبب کدام عملم به این درجه های بلند رسیدم؟ این فضل و این کرامت تو سببش چی باشد؟ گفته میپرسد: فیقول باستغفار ولدک لک. ای بنده صالح من، این کرامت، این مقام بلند به سبب استغفار فرزندت برای توست. فرزندت برایت مغفرت میخواست، فرزند صالح از خودت باقی گذاشته که در حقت دعا میکرد. لطفاً فرزندانی که پدر و مادرشون گذاشتند یا یکی از آنها، این چنین بابا و کلانها، در دعای خود آنها را فراموش نکنیم. نکویی پدر و مادر، خدمت آنها در قید حیات بودنشان معلوم که آنها را تامین کنیم، مهربانی کنیم، هر چی که میخواهند فراهم سازیم، دوست داریم، احترام کنیم. اما بعد از مرگشان بر و نکویی آنها این است که در دعایمون آنها را فراموش نکنیم و این مقام های بلند برای آنها از جانب خدا به سبب دعای فرزندها عطا کرده شود. در حفظ و امان خداوند باشید.